پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم 13 سال در مکه مکرمه روی عقاید مسلمان ها کار میکنه. نماز نیست، حج نیست، زکات نیست، جهاد نیست، فقط اندیشه مسلمان تیار بشه و مسلمان بفهمه که از کجا طلب بکنه و مسلمان حلال مشکلاتش را بدانه و مسلمان شافی امراضش را بدانه، مسلمان آن کسی که حاجت روایش را بدانه که مشکل گشا و حاجت روا غیر از الله نیست و این کلمه را تلقین میکنه: لا اله الا الله، نیست معبودی مستحق پرستش غیر از الله. 13 سال کار پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در مکه مکرمه اساسا روی این کلمه میچرخه، اما این کلمه با آن بار معنوی که داره همه ستونهای شرک و کفر را در مکه به لرزه می آورد. دشمنی ها، عداوت ها به تا مرزی که کسانی که در مکه هستند به طرفداران بت و شرک هستند اقدام به شهادت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم